ببخشید خواب بودین؟ سوالی؟ بله راستیه یا چپی؟ راست یا چپ؟ چپیه یا راستیه؟ سلام خوبی؟ چه خبر؟ این بادکنکا چه رو هوا معلقن؟ سلام مرتضی هستم. من حامدم. سلام. ما خیلی بانمکیم. خیلی آقا حامد تبریزی کوچیکی، همتون مرسی که من از کانال خودم دارین دنبال میکنین. کنار مرتضی حمید خیلی مخلصم. قراره یک ویدیویی بزنیم به نام چپ یا راست. چپیه یا راستیه؟ یعنی چی؟ یعنی ما زنگ میزنیم به دوستامون، برف شادی رو میگیریم تو دستمون. خب من نمیدونم، فقط میدونم آخرش میخوام ببازم. خب مثلا من دست راستم میرم، زنگ میزنم میگم داداش چپیه یا راستیه؟ اون میگه اگه گفت راستیه که این تو این دستم شلیک میشه تو صورت طرف شلیک میشه همونجا حکم رفرنس نمیشه. بریم آقا. مرسی که ما رو دارین نگاه میکنید. تا آخر ویدیو همراه ما باشید. لایک کامنت سابسکرایب یادتون نره. Bror kişi ilgilen umuru istiyorum. Riştik dumlu silahman onu yorsi bir İngilizce. ترجمه میکنه ادیتور. ادیتور بلده، همه زبان‌ها رو بلده. بریم که داشته باشیم. شما اونور نگاه کن، من اینور نگاه کنم، اینور بس بشه مثلا. چی رو؟ من چیکار دارم؟ آقا شما هم هستی برو دیگه. بفرمایید. خب شما میخواین زنگ بزنین؟ آره دیگه، میخوای شما زنگ بزنید؟ شما زنگ بزن. نه شما بفرمایید. نه شما بفرمایید. بچه‌ش بفرمایید. من به کی زنگ؟ ساعت 1 ها. ساعت 1. ساعت 2 از اتاق فرار میشن. ساعت 2. آره اشاره شد 2 2. اگه فعال توی سرویس عبادت عدد 1 ستاره را شماره گیری نمایید. هر جا که دیدی دلت شکست. سلام آقا آرش. تو رو خدا ببخشید خواب بودین؟ نه یه کمی یعنی چند دقیقه از خوابیدین؟ میشه نیم ساعت. پس نه زیاد نخواب. خوب شد پس بیدارت میگم. چه خبر؟ خوبی؟ دانیال خوبه؟ فدات شم. یه سوال میگم، فقط راست حسین جوابش رو به من بده آرش. من با هیچ کم هیچ کاری ندارم، فقط یه کلمه از جوابش. راستیه یا چپیه؟ جان راستیه یا چپیه آرش؟ سوالی؟ بله راستیه یا چپی؟ راست یا چپ؟ راست. آقا آرش به ادامه خوابتون برسین. چالش بود، دست شما نکنه. خیلی مخلصم. دانیال بگوز خداحافظ. چه پردی اونجا بدیم بالا، من خودم اونجا ببینم. نه دیگه با من دقیقه خواب بیدار کردم. 1 2 بچه ها 2 من زنگ میزنم به خیلی قشنگ شد. چه کلایی دنبال چی؟ نه دیگه قرارش رو پاکش کنم. چپ نگه می‌داری؟ هنوز انتخاب نکردم. میدونی که جواب نده من باز میزنم. یه بو دیگه بخور جواب نده من میزنم. باش. این اصلا نمیخوابه. فرنوش چرا خوابیده؟ اصلا نمیخوابه. شیشه میکشه نمیخوابه اصلا. قطع کنی دیگه. ساعت 2 شد. اتاق فرمان. خب یه دقیقه شم بگیم به اون لطفا. شلیک نهایی. الان نه یه دوتا رو زنگ نخواه باید بزنم دیگه. قبل عید نیست الان. همه بیدار باشم. زنگ زد به اصل جنس. سرویس عبادت عدد 1 ستاره را شماره گیری نمایید. دارم عشق ارتفاع افتادم که دلم
کم کم بابتش نشکر اما پیشم بیرادم دیدم تیوار کاش اسمای اینا هم میگفتیم که رن خاجه چرا برمی داره؟ من نمیدونم شاید آدم یه کار واجب داشته شاید میخواد بگه چپیه یا راستیه نمیدونم ما کار واجب داریم با اینا. اشکال نداره دست خودشون حالا نباید ناراحت بشه که خب اینم باز راست میزنه بزن رو آیفون نه یه چپ سلام علیکم. سلام عزیز دل حمید جان چطوری؟ خوبی؟ سلامتی؟ من برم سراغ اصل مطلب چه خبر؟ حمید یه سوال میپرسم راستشو میبم میگی؟ خدا به خیر کنی جان. نه فدات شم اصلا هیچ حمید راستیه یا چپیه؟ راستیه یا چپیه؟ میگن راه راست خیلی قشنگه، راه راست درسته، ولی ما متفاوتیم. تو خودم آدم خاصی هم پیچم خواسته میگم چپ. حمید جان ببخشید مصدق اوقاتت شدم عزیز منی فدات شم متفاوت بودن تو همیشه دوست دارم من ریدم تو متفاوت بودن تو با حس شد انگام مثلا کریستیانو رونالدوه اون برا نگاه کنی این برا میزنه هن آقا رونالدینیو والا متفاوت کفت تموم بشه این حمید متفاوته میشه رو تلویزیون فرشا رو نگاه میکنه حمید دوست دارم یه موشی بینیخته امروز قراره مرتضی کثیف بشه امروز دیگه شام سلام. آقا مسعود سلام عرض شد خیلی مخلصم بزرگ منی کوچیکتم آقا مسعود یه سوال میخواستم بپرسم خواستم ببینم میدونی جان بفرما. راستیه یا چپیه راستیه چپیه؟ آره چپ یا راست همیشه میگن چپم چپ دیگه. آقا کی تا حالا همیشه گفتی چپ آقا مسعود ما اولین بار از شما میشه چپو مرتضی چطوری؟ مرتضی الان زیر کفه از شما درد نکنه عالی گفتی آقا مسعود من دوست دارم فعلا بزرگ من عشق من نوکرتم یعنی فعلا قربون شما خدا مخلصم خدا دیدم ای کاش قلبم یهو تاپ گفتم ماله او گل میخولی حرف شده می قلی بله رسما برای فعال سازی سرویس عبادت سردم شد واقعا برف شادیه کدوم چراست آقا مسعود رو همیشه میگن چپیه یه نکته مهم میاقه داشون حرفش ما الان فهمیدیم داستان چیه همین بره میداره همین Hello my friend, how are you? نوکر آجی چه خبر؟ خواب بودی دایی؟ همینجوری دراز پیش داریم. همینجوری دوست داریم همین یه سوال جان چپیه یا راستیه؟ چیو؟ چپیه یا راستیه؟ چی شده؟ بگو چپ یا راست؟ دادا راست. امین داشت امین خب خیلی نوکرتم همین چه ریدی خبر همین ریدی قربونت بشم انشالله همیشه به راه راست بری ریدی آقا. داداش من خداحافظ خیلی دوست دارم ممنونم مرسی زدی ترکون دیدی خداحافظ خاکه با من دوست دارم خداحافظ من خواب بیدار شد خود نگاه کن شبیه چه دستتو عوض عامل نکردی موتور شدم، ها؟ قبلیه رو عوض کرد قبلی هم چپ بود آخه آقا گفتم طبق حرف آقا مسعود همه میگن چپیه دمت انگار دست از سر برداشت آقا الان با برای خرید این پیشواز عدد سلام آقا عباسی سلام بودی داشت. خواب بودی آقا ببخشید تو رو خدا مزاحم شدیم خب آقا عباسی میز آرت
نه اون بازی نیست نه اون اصلا اونو کلا بزنید کنار این قضیه رو. چپ یا راست؟ چپ یا راست؟ چپ یا راست؟ دقیق رفت رو چشم دارم راست فهمیدم. آقا محمد سلام ارادت، دوست دارم خیلی زیاد، این ناینای منه، دوست دارم خیلی زیاد، این محمد منه. آقا خیلی دوست دارم. وسط ویدیو بود که به شما زنگ زدیم، مرسی از اینکه گفتی راست. دوست دارم، شبتون بخیر. خیلی زیاد به چشماتم خیلی مرسی. فول اصلا من نفهمیدم درست بود چپ و راست درست بود؟ بعد دیگه شما دست چپت گفت راست. بفهم شما بفرما. درست نبود آقا عباسی. بگو بیاد کی بیاد همون که باید بیاد. بگو چی میگی؟ بیاد یه جایی میگم بیاد کی بیاد همون که باید بیاد. بگو بیاد میاد. برو این رفت تو دهنم. اوه عیدتون مبارک. گاز میاد. نه به دکتر قبول نیست ها. دکتر باهوشه میفهمه. من گفتم تمام بشه اگه درستم این من میذارم پارک نگه این اصله است. نه مالیدم اونجا. دکتر سلام. چه خبر دورت گردم؟ قربونتم. دکتر یه سوال جان. راستشو میگی؟ آره خدا. چپیه یا راستیه؟ چپیه یا راستیه؟ چپ یا راست؟ راست. دکتر من اون دندونم هنوز خوب نشد ها. یه جا دیگه کشیده بودم اتفاقا میورم زیر دست خودتون خوب بشه دکتر. دست شما قربون. شما سهروردی راستی بودین یا جنوبی بودین؟ دکتر زدی ما رو ترکوندی بعد تو داری میخندی. درست نیست دکتر. اشتباه سیمو اشتباه قطع کردی. زد منو 10 میلیون دلار باخت. ای واخ. شرط بندی سر 10 میلیون دلار. بچه‌ها دکتر واقع در کلینیک آیدنتال واقع در سهروردی تهرانه که طبقه 5 بریم اونجا اشون. دکتر خداحافظ شبت بخیر. خداحافظ. زدی ترکوندی منو دکتر. من نوکرت. شبت بخیر. خدا. تو کفت داره کم کم تمام میشه. آره تو کفم آقا. علی جون تو موام جو گندمی بشه چی میشه؟ آره بهت میاد خدایش بهت میاد. شوگر میشن واسه ریشان. خدایش بهت میاد کیو بگیرم دیگه الان. داشتم به کی زنگ میزنی؟ یکی بچه‌ها. این نداره من برای چی زنگ زدم؟ آقا کدوم چپیه؟ برنادر زدم. نه این خوابه بذار یکی دیگه. نه برنادر زدم. شکار دو سر باخته ور داره من ندارم که ور نداره این میداره این میباره. در حال حاضر مشترک مورد نظر خیلی مردی بذار درست میشه اینو ببینم. این هیچی نداره. من که اصلا با چیزش بزنم تو سرم. قرار نبود عاشقان را بکشم. قرار نبود عاشقان را بکشم. بعدم قرار شد بابا اونو تو خب منه دیگه اون برای شما بود. برای شما بود چی؟ جانم. سلام آقا مسعود حال شما؟ خوبی سلامتی چه خبر؟ آقا مسعود اصلا بریم سراغ اصل مطلب. چپیه یا راستیه؟ داداش ما همیشه میگیم به چپ. قشنگ بود. برین آقا سلامت بود. برین آقا آگه بادم مشتی هستی دوست دارم. بله عدد چم یا علی خدا مخلصم. آقا مسعود ما همیشه میگیم چپ قشنگه.
نه این زیر ماش جواب نمیده کنسوز داری بیشتر هیچ کی جواب نمیده. به خدا سردم شد. نمیدونم برد واقعی یا شادیه. شاید واقعی باشه، شاید شادی باشه. خیلی خوبه برای بچه هاتون از اینا بگیرین. من تبلیغم نشه ولی واقعا من بچه بودم خیلی دوست داشتم. من بزرگسال دوست ندارم. بله اینو نمیخونی اصلا. الو سلام. خوب خوابیده بودین شما؟ مرسی. من واسه یوتیوب دارم کلیپ ضبط می‌کنم، صدای شما داره پخش میشه. من یه سوالی داشتم. چپیه یا راستیه؟ اینجا کولاک میاد به جا برف. نگاه کولاکه. من برف کولاکه. مرسی واقعا. متشکر. شبتون بخیر. خدا نگهدار. خیلی بعد ما یارو خواب بیدار می‌کنه میچپی. آرامش. چه شما زنگ بزنی؟ بی احساس. چیه؟ نه حالا میگم دیگه. سلام داش محمد خوبی؟ ببخشید چاکرم آقا تاج سری. ببخشید بعد موقع مزاحم شدم محمد جان. چاکرم. محمد جان یه سوال دارم نمیخوام حاشیه بریم. اینا محمد جان چپیه یا راستیه؟ چپیه یا راستیه؟ آره. یکی انتخاب. همینجوری عشقی بگم؟ آره آره. عشقی راست. یون نفره برو دستی محمد جان چالش میداره که توی خدافظ محمد. عزیزم باختم خدافظ. رفت تو دهنم. چه کجا؟ Very nice. Very good. ای بوید خیلی داره خوش میگذره. آی یا تو خالی رفت دیگه. از کجا میاری برف شادی؟ بله دیگه فکر کنم آخرین زنگ شماست. بله. من دندون پزشکی دیگه دندون پر میکنن کنارشون یه چیزی هست که آب دهنتو خالی کنیم. من تو بازی هم از این چیزا بذار خیلی بده. اجازه میدین؟ اجازه من دست شماست. گاز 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 برم. گاز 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 برم. الو سلام. خوبی این سلامتی؟ من دارم واسه یوتیوب کلیپ ضبط میکنم. یه سوال فقط داشتم ازتون. جانم بفهم. چپیه یا راستیه؟ چرا عوض نمی‌کنی؟ به تو چپیه. مرسی مرسی ممنون متشکرم. شما رو به خدا جان خواهش قربان شو. خدا نگهدار. خداحافظ. خدا نگهدار. ای بر منم تموم شد. چرا خندی؟ خدایی هم شده باشه اینطور داشتن گالری و بندای خدا اصلا فکر کنم اصلا به این دوستم من فکر کنم 3-4 ماه 5 ماه اصلا در ارتباط نبودیم و اونقدری بچه‌ها دیگه میدونن. زنگ میزنیم وقتی میگیم دیگه داریم کلیپ ضبط میکنیم آماده. علی یه پتو بیار برام. من فکر کنم سرما خوردم. ببینم بابا برای تو 2 لیتریه؟ چرا به من به خدا خالی دادن؟ نداره آقا بکولاک تو داره. نه داره. من الان زدم این موضعی زدم یعنی به اطراف زدم. شما برمی داشتی نقطه‌ای میزدی به ریشم این های باد میکرد. ما این کاره ما نقطه‌ای میزنیم. خیلی مخلصم. کوچیک همتون حامد تبریزی دستبوس همتونه. مرسی که ما رو تا این لحظه نگاه کردین. لایک کامنت سابسکرایب تنها چیزی که میتونه ما رو خوشحال کنه. عاشقتونم. دستبوس. آی فدای شما بشه. خیلی دوستتون دارم. خداحافظ.
خدا یارونه. ولی خوب بود حاجی، ولی خوب. من بردم دیگه، هر جور حساب کنی من برندم.